سلام دوستان، امروز می‌خواستم راجع به بحث مدیریت سرمایه باهاتون صحبت کنم. بحث مدیریت سرمایه میتونم بگم کلیدی ترین قسمت در واقع اون استراتژی معاملاتی شما هستش. شما تا مدیریت سرمایه رعایت نکنی در واقع مثل میمونه که مسیر برای شما مشخص نیستش. به چه صورتی؟ به این صورت که شما فرض کنید الان یه استراتژی معاملاتی دارید ترید میکنید، نمیدونید که آیا این تریدایی که شما میکنید در نهایت در بلند مدت سودده هستش یا زیانده هستش. شما با بحث مدیریت سرمایه که ما اینجا بر اساس جداول کتاب آقای بالسارا میخوایم یه روش مدیریت سرمایه به شما خدمتتون بگیم که شما با این استراتژی که دارین در نهایت حسابتون رشد پیدا میکنه، یعنی که بعد از 1 سال، 6 ماه، 2 سال حسابتون کال میشه یا همون سرمایه‌تون از بین میره. این کتاب استراتژی مدیریت سرمایه برای معامله‌گران بازار مالی اثر آقای بالسارا هستش. انتشارات آراد، کتاب آراد اونو ترجمه کرده. این الان سایت دیجیکالا هستش. سایت های دیگه هم میفروشن، اگر خواستید میتونید تهیه کنید. این روش استراتژی مدیریت سرمایه که میخوام خدمتتون بگم برای این کتاب هستش، مدیریت سرمایه آقای بالسارا هستش که انتشارات آراد این کتابو ترجمه کرد. اگر خواستید میتونید خود کتابو بخرین که به صورت جزئی تر توضیحات مبسوط تر و روانشناسی معاملات هم توش گفته. حالا موضوعی که از هدف ما چیه داریم این میخوایم بحث مدیریت سرمایه رو خدمتتون بگیم. میخوایم بگیم که در واقع شما چطوری میتونید استراتژی‌های معاملاتیتون اگه کارا هست اونو کاراتر کنید، بهینه ترش کنید، سوداتون رو افزایش بدید. اگرم یه استراتژی دارین زیانده هستش، بگیم چطوری میتونید امکانش هست که استراتژی که زیانده هستش به یه استراتژی سودده تبدیلش کنید. و نکته سومی که یه سری استراتژی ها هست الان سودده فعلا ولی در آینده احتمالاً سرمایه شما رو نابود میکنه. پس شما با گوش کردن این ویدیو به این 3 موضوع میرسید. بسیار مهم هستش در واقع آینده سرمایه گذاری شما رو برای شما مشخص میکنه با این روش استراتژی که شما دارید و دارید پیش میرید. این استراتژی هم استراتژی شخصی شماست. میتونه واسه مووینگ اوریج باشه، میتونه پرایس اکشن باشه، میتونه واسه تحلیل بنیادی باشه. این مدیریت سرمایه هم همه جا کارایی داره. توی بازار بورس ایران کارایی داره، بازار بورس آمریکا کارایی داره، فارکس، ارزهای دیجیتال، فرق نداره، مدیریت سرمایه است. توی همشون کارایی داره. این جداولی که می‌بینید جداول بحث کتاب آقای بالسارا هستش. در واقع اومده گفته که با 1% ریسک و پی آف ریشیو مثلا 1 به 1.5، 2، 2.5 و وین ریت 25، 30، 35 به چه احتمالی شما سرمایه‌تون 100% از بین میره، یعنی که مثلا 47% احتمال داره سرمایه‌تون از بین بره، یا اینکه احتمالش صفره. ما میخوایم اینو برای شما کامل توضیح بدیم که به چه صورتی هستش. قبل از اینکه بریم سراغ بحث این جدول باید یه توضیحاتون خدمتتون بدم. یکی بحث معاملات برنده یا وین ریتتون هستش که این ستون ما میشه وین ریت. وین ریت یعنی چی؟ یعنی که شما اگه 100 تا معامله کردید 50 تاش مثلا یا 40 تاش بگیم معاملات سودده بوده، میشه چند درصد؟ میشه 40% دیگه. 40 رو بیایم تقسیم بر 100 کنیم میشه 40%. یعنی 40% شما وین ریت دارید، معامله شما سودده است. پس این میشه بحث ستون اول وین ریت. اگر شما مثلا از این 100 تا معامله انجام بدید 30 تا معاملات سودده داشته باشین، معاملات سودده شما میشه 30%، وین ریت شما میشه 30%. اگر فرض کنید شما 250 تا معامله داشته باشین و به طور مثلا 80 تاش سودده باشه، 80 تقسیم بر 250 میشه وین ریت شما، معاملات برنده شما میشه 32% و در واقع بین اینجا قرار میگیره، بین 30 و 35. پس 32% اگر معاملات برنده شما باشه
وین معاملات برنده شما، وین ریشیو شما میاد این ستون و بین 30 تا 35% قرار میگیره. حالا پی آف ریشیو چیه؟ پی آف ریشیو میانگین سودهای معاملاتی شما تقسیم بر میانگین ضررهای معاملاتی شما. شما فرض کنید 100 تا معامله داشتید، از این 100 تا 40 تاش سودده بوده و در واقع 60 تاش هم زیانده بوده. از این 40 تا معاملات سودده فرض کنید شما مثلا 10-20 هزار دلار سود کردید. به عنوان مثال عرض کنم خدمتتون. تو معاملات زیاندهتون فرض کنید شما 15 هزار دلار زیان کردید. ما میایم میگیم این 20 هزار دلار تقسیم بر این 40 تا معامله زیانده شما، میانگین سود شما تو هر معامله میشه چقدر؟ 500 دلار. یعنی از این 100 تا جمعا معامله انجام دادید، 40 تاش سودده، جمع پوزیشن سوددهتون شده چقدر؟ 20 هزار دلار. اومدیم 20 هزار دلار رو تقسیم بر 40 تا معامله کردیم، شده 500. پس میانگین سودای شما تو معاملات سودده تو 500 دلار به ازای هر معامله. عکسش هم اینجا صادقه، هر 100 تا معامله 40 تاش زیانده بوده، 60 تاش پس سودده دیگه. 15 هزار دلار سود کردیم. میایم میگیم 15 هزار دلار تقسیم بر 60 میشه 250 دلار. یعنی شما به ازای هر معامله زیانده تون به طور میانگین 250 دلار زیان کردید. حالا میایم میگیم 500 میانگین معاملات سودده تقسیم بر میانگین معاملات زیانده، یعنی 250 میشه چند؟ میشه 2. یعنی پی آف ریشیو ما میشه 2. پس این فرمول محاسبه پی آف ریشیو برای دوستانی که آشنایی ندارن. یعنی میانگین سودهای معاملاتی شما تقسیم بر میانگین ضرر تعداد معاملات شما. این فرمول محاسبه هست، به صورت ساده خدمتتون گفتم که پس اینم شده توضیح پی آف ریشیو. رابطه بین این پی آف ریشیو و این وین ریت، یعنی معاملات برنده شما معمولا معکوس هستش. یعنی به چه صورتی؟ یعنی هر چقدر پی آف ریشیو شما بره بالاتر، میانگین معاملات سودده شما بره بالاتر، معمولا وین ریت شما میاد پایینتر. بهترین حالت اینه که هر دو اینا هی بره بالا دیگه، هرچی بره بالاتر سودای شما بیشتر میشه، ولی معمولا اینا یه اثر معکوس رو هم داره. این بحث پی آف ریشیو یا همون آر به آر هم بهش میگن، یعنی ریسک به ریوارد. یعنی به ازای هر $1 ریسکی که شما میکنین مثلا چقدر سود قرار به دست بیارید، یا به ازای هر 1,000,000 تومانی که ریسک میکنید مثلا تو بورس ایران چقدر امکانش هستش که شما سود به دست بیارید. خاطرتون باشه اینجا تو سایت تریدینگ ویو میایم اینجا ما مثلا میگیم که این هر ریسک به ریواردش 1/3 هستش. این میزان ریسکمون هست، این میشه ریواردمون. حالا این برای یه معامله است، ما برای 100 تا معامله رو مثلا میخوایم این رو به دست بیاریم. شما باید معاملاتتون رو ثبت کنید، یه ژورنال معاملاتی برای خودتون درست کنید، 100 تا معامله انجام بدید بر اساس اون استراتژی شخصی خودتون که دارید. بعد بیاید این پی آف ریشیوتون رو به دست بیارید با این توضیحاتی که دادم و تعداد معاملات سودتون رو به دست بیارید. ببینید کجای این جدول قرار میگیرید. فرض کنید الان پی آف ریشیوی شما شده 2، وین ریت معاملات برنده شما هم هست چند؟ 35. پس پی آف ریشیو 2 میشه اینجا، تعداد معاملات برنده شما میشه 35 میشه اینجا. این دوتا رو به هم وصل کنید میشه این، میشه یعنی 10%. یعنی 10% احتمال داره که به اساس جداول کتاب آقای بالسارا کل سرمایه شما کال بشه. آقای بالسارا چطوری اومده این اعداد به دست آورده؟ اومده تعدادی از معاملات بسیار زیاد رو تست کرده و به این اعداد رسیده به صورت ریاضی. گفته اگر پی آف ریشیوی شما 2 باشه و معاملات برنده شما 35 باشه، این دوتا نقطه رو به هم وصل کنید، به احتمال 10% احتمال داره که سرمایه شما در بلند مدت از بین بره.
البته خدمتتون دارم میگم به احتمال 10%، یعنی 90% این سیستم با این پی آف ریشیو، با این وین ریت موفق خواهد بود و سرمایه شما بین نمیره. حالا اگر شما بتونید استراتژیتون رو یک کمی بهترش بکنید، بیارید مثلا روی 40%، احتمال از بین رفتن شما نزدیک صفره. با سرمایه چقدر؟ با سرمایه 1%، یعنی تو هر معامله 1%، 1% ریسک کنید. این جدولی که الان خدمتتون دارم توضیح میدم، این جدول اول به اساس 1% ریسک کل سرمایه شماست. یعنی اگه شما $1000 دارین، 1%شو تو هر یه دونه معامله بیشتر نمیتونید ریسک کنید. یعنی اگر اون یه معامله شما اومد حد ضررتون تاچ شد، حد ضررتون خورد، حد اکثر 1% از اون سرمایه $1000 شما که میشه $10 از بین بره. این جدول بر اساس 1% سرمایه. جدول بعدیمون بر اساس 1.5%. همینجور افزایش پیدا میکنه، باز خدمتتون توضیح میدم. حالا فرض کنید اگر پی آف ریشیو یه سیستم معاملاتی 3 باشه و درصد موفقیتش فقط 30% باشه، یعنی از 100 تا معامله که انجام میدین فقط 30 تاش سوده باشه، ولی پی آف ریشیوش یا همون آر به آرش 3 باشه که خدمتتون توضیح دادم چجوری میتونید محاسبه کنید، احتمال از بین رفتن کل سرمایه شما نزدیک 0 هستش. ولی اگر شما فرض کنید 45% وین ریت داشته باشید، معاملات سوده شما از 100 تا 45 تا سوده باشه، ولی آر به آرتون، ریسک به ریواردتون 1:1 باشه، تو کل معاملاتتون میانگین، احتمال اینکه سرمایه شما از بین بره 1 باشه و وین ریتتون هم 45 باشه 52%. پس این استراتژی خوبی نیستش. در واقع این جدول به شما میگه که شما باید اون استراتژیتون رو چطوری طراحی کنید، آیا نیاز به اصلاح داره یا نه. حالا الان این جدول بر اساس 1% ریسک کل سرمایه شما بود. حالا ما میایم پایین‌تر، این جدول دوم بر اساس 1.5% ریسک است. یعنی اگه شما مثلا $1000 کل سرمایه‌تون هست، شما تو هر معامله حتی اکثر اجازه دارین تا $15 زیان کنین. یعنی اون حد ضررتون باید معادل $15 بیشتر نشه تو هر یه دونه معامله. میگه که اگر پی آف ریشیو شما مثلا باشه 2.5، درصد موفقیت معاملات شما هم باشه 35 تا، یعنی از هر 100 تا معامله 35 تا معامله شما سودده باشه با پی آف ریشیو 2.5، احتمالی که سرمایه شما بین بره 0 هستش. ولی اگر 35 برسه به 25، احتمال اینکه شما سرمایه‌تون رو از دست بدید نزدیک 89%، بسیار بالاست. پس این استراتژی با موفقیت وین ریشیو 25 به درد نمیخوره. 25% بسیار بالا هستش. یعنی شما 25% معاملاتتون اگر زیانده باشه به احتمال نزدیک 90%، 89% با پی آف ریشیو 2.5 احتمالا سرمایه‌تون از بین میره. ولی اگر با همین میزان موفقیت پی آف ریشیوتون رو بکنید 3، یعنی نیم واحد بیاد بالا، تنها 12% احتمال داره که سرمایه شما از بین بره. با وین ریشیو 30%، پی آف ریشیو 2.5، تنها 1% احتمال داره که سرمایه شما از بین بره. ولی همین 2.5 اگر بشه 2 با وین ریشیو 30%، به احتمال 78% سرمایه شما از بین میره. در واقع شما باید جوری استراتژیتون رو بچینید که بیفتید تو این صفرها، تو این قسمت اینایی که نزدیک 0 هست. این هم 4.5 نزدیک 5% خوبه. یعنی شما باید بیفتید تو این بازه 0. یعنی باید شما سیستم معاملاتتون جوری طراحی کنید این پی آف ریشیوش و این وین ریتش، میزان موفقیتش، که در بلند مدت احتمال از بین رفتن سرمایه شما بسیار کم باشه. این الان جدول بعدیمون هست بر اساس 2% ریسکه. گفته که شما مثلا با وین ریت 35%، یعنی تعداد موفقیت معاملاتیتون
تو هر 100 معامله 35 تا بشه 35% و وین ریت 1.5 نزدیک 99% احتمالا سرمایه‌تون در آینده از بین میره و 1 باشه که دیگه میشه 100%. ولی پی آف ریشیوتون رو بذارید رو 2، همون موفقیتتون 35% بشه، تنها احتمال 16% که از بین بره. اگر میزان موفقیتتون بیاد رو 40%، پی آف ریشیوتون و آر و آرتون، ریسک به ریواردتون بشه 2، احتمال از بین رفتن سرمایه‌تون نزدیک 0 هستش. شما مثلا میاد میبینید که شما 45% معاملاتتون سودده هستش، آر و آرتون هم فرض کنید که 2 هستش، اینجا هستش. شما میاد با 2% ریسک میبینید 0. میاد رو جدول بعدی نگاه میکنید، میاد رو جدول بعدی میاد میبینید این 45% آر و آر 2. شما اگه بیاید این کار انجام بدید به احتمال تنها 3% احتمال داره، نزدیک 3.5% احتمال داره که سرمایه شما از بین بره. پس شما میایید در واقع استراتژیتون رو سوددهیشو بیشتر میکنید. به جای اینکه بیایید تو هر معامله 2% ریسک کنید، طبق جدول بعدیمون 10% معادل 10% کل سرمایه‌تون رو تو هر یه دونه معاملتون ریسک میکنید. چرا؟ چون وین ریت شما، میزان معاملات سوددهی شما 45%. آر و آرتون چقدره؟ آر و آرتون 2 هستش و تنها نزدیک 3.3%، نزدیک 3.5% احتمال داره که سرمایه شما در بلند مدت از بین بره. ولی به شدت وقتی که شما از 2% قبلی که قبلا تو هر معاملتون ریسک میکردید بیاید رو 10%، به شدت سود شما افزایش پیدا کنه. اینجوریه که خدمتتون میگم میتونید اگر سیستم معاملاتیتون سود هستش اون رو بهره‌وریشو بالاتر ببرید. جداول بیشتری هم تو اون کتاب هست، ولی طبق تجربه من تو هر معامله بیشتر از 10% ریسک کردن، به قول معروف خیلی سیستم‌های معاملاتی کمی هستش که بتونه تو هر معامله 10% شما ریسک بکنید ولی در بلند مدت سودده باشه. طبق تجربه معاملاتی که من داشتم براتون تا 10% آوردم. اگر خواستید ببینید بیشترش چطور هست، میتونید برید اون کتابی که خدمتتون معرفی کردم، سایت‌های زیادی میفروشن، بخرید، همه جداول تو اون کتاب هستش. این جدول واسه 10% ریسک، این 2% ریسک، این 1.5%، این هم 1%. خود این جدول، این فایل اکسل رو هم توی توضیحات این ویدیو میذارم، میتونید برید دانلود کنید. آدرسش رو میذارم که خدمتتون بدونید کجا هستش و بتونید دانلود. یه موضوع دیگه هم هست دوستان، حتما برای اینکه مطمئن باشید اون استراتژی که دارین موفق میشه یا نه، حداقل 100 تا معامله رو باید تو حساب دموتون یا تو حساب واقعیتون تست کنید. یه ژورنال معاملاتی برای خودتون درست کنید و حداقل بک تستتون برای 100 تا معامله باشه. هر چقدر کمتر بشه، کمتر از 100 تا بشه، احتمال اینکه در بلند مدت در واقع اون پی آف ریشیوتون به هم میریزه یا وین ریتتون، اون چیزی که در آمده نشه، احتمالش بیشتره. ولی هر چقدر از 100 تا معامله بیشتر بک تست داشته باشین، گذشته بیشتری داشته باشین، هر چقدر بیشتر باشه ریسکتون میاد پایین‌تر و احتمال اینکه اون اعدادی که به دست آوردین دقیق تر باشه بسیار بیشتر است. نکته دیگه که هست دوستان، توی متا تریدر، دوستانی که معاملات الگوریتمی انجام میدن و یا با اون گذشته معاملاتشون دسترسی دارند، میتونن پی آف ریشیوشون رو به این صورت به دست بیارن که این قسمت ریپورت، من الان یه استراتژی پلی کردم، بعد به عنوان نمونه قسمت اوریج پروفیت ترید اینجا الان چند هست؟ 64.75 ست هست رو هر معامله. یعنی این میانگین معاملات سود برنده اون چقدر هست رو هر معامله سودمون؟ $64.75 ست. لاست تریدمون چقدره؟ $14 هستش. میایم این دوتا رو تقسیم بر هم میکنیم، میخوام پی آف ریشیومون رو به دست بریم، میذاریم 64.75 تقسیم بر
14/0. الان پی آف ریشیو من چند هست دوستان؟ طبق این استراتژی که من الان تو متا تریدر پیاده کردم 4/6 هست، حدودا 4.5 هست. یعنی آر به آر من همون پی آف ریشیو من 4.5 4/6 هست. پرافیت ترید به درصدش چقدره؟ 154 تا از 623 تا جمع معاملاتی من سودده بوده، یعنی نزدیک 25%، 24/70. پس پی آف ریشیوم شدش 4/6، نزدیک 25% معاملاتم هم سودده بوده. پس میام تو جدول 1.5%. الان اینجا بیشتر از 3 که نداره، ولی 25% اینجا رو دارم. وین ریت 25% و پی آف ریشیو من با بیشتر از 3 بوده، 4/7 بوده. اینجا بخوایم نگاه کنیم حدود 3 میشه، ولی چون پی آف ریشیو من 4/6 و 4.5 بوده، قطعا احتمال اپین رفتن حساب من با 1% ریسک رو کل سرمایه تو هر معامله نزدیک 0 هستش. میریم جدول بعدی رو 1.5% با وین ریشیو 25%. اینم پی آف ریشیو 3 که من 4/7 با 3 میشه 12، 4/7 قطعا اونم 0 هست. پس من باز میرم سیستممو بهینه تر میکنم، ریسک بیشتری میکنم با 2% ریسک رو هر معامله با وین ریت 25%. پی آف ریشیو 3 که مال شده نزدیک 20% احتمال داره که حسابم اکانتم به این بره، ولی مال من 4/7. برای من این احتمالا زیر 5% میشه برای من حداقل. میام با 10% ریسک به چه صورتی هستش؟ با 10% ریسک، یک 10% رو هر معامله بخوام ریسک بکنم، اینجا با وین ریت 25% و پی آف ریشیو حدودا 4.5 میشه بین 5 و 4 دیگه، اینجا 4.5 نداره. این شده با 4.30% احتمال داره حسابم به این بره، با 5 حدودا 16%. میانگین اینا مثلا احتمال 21%، 22% احتمال داره که من سرمایه‌ام در بلند مدت از بین بره. خواستم نحوه کاربرد این جداول خدمتتون بگم، تو متا تریدر بیاین حساب کنیم. پس اومدم این اوریج پرافیت ترید رو تقسیم بر اوریج لاس ترید هم کردم که پی آف ریشیو به دست بیارم. اینا چجوری محاسبه شده؟ اینا هم که بسیار ساده است. اومده کل سود و گراس پرافیت رو 99.71/53 رو تقسیم بر تعداد کل معاملات سوده هم کرده، تعدادش 154 تا بوده، شده 64/75 عدد اینجا که تو ماشین حساب به دست بود. برای لاس تریدمون هم به همین صورت اومدیم این گراس لاس رو میشه 65/90/99 تقسیم بر تعداد معاملات زیانده هم کردم. لاس تریدز 469 تا معاملات زیانده بوده، به طور میانگین شده 14/05 سنت، $14.05 حدودا معاملات زیانده بود. بعدم که اومدم معاملات میانگین معاملات سوده همون 64 رو تقسیم بر تعداد میانگین معاملات زیانده کردم $14. یعنی اومدم گفتم 64/75 تقسیم بر 14/05. این شدش پی آف ریشیو 4.6 که بعد اومدم توی جداول گذاشتم دیگه. این جدول اولمون رو که 1% ریسک سرمایه، جدول دوم 1.5% ریسک رو هر معامله کل سرمایه‌مون هست. یعنی اگر $100 داریم رو هر معامله $1.5 حتی اکثر میتونیم زیان کنیم. جدول بعدیمون بر اساس 2% ریسک هست. جدول بعدیمون بر اساس 10% ریسک کنیم تو هر معامله روی کل سرمایه‌مون. یعنی اگر $100 سرمایه داریم میتونیم 10%ش رو ریسک کنیم که میشه $10 رو هر معامله، یعنی ما $10 میتونیم زیان کنیم. این جدول بر اساس میزان درصد ریسک هستش.
پی آف ریشیو هم که خدمتتون توضیح دادم چجوری به دست میاد. میانگین سودهای شما تقسیم بر میانگین ضررهای شما میشه اون پی آف ریشیوتون. وین ریت هم یا همون تعداد معاملات برنده هم که میاید جمع تعداد برنده‌تون رو تقسیم بر کل معاملاتتون میکنید که این هم میشه وین ریتتون. این دوتا رو به هم وصل میکنید، میبینید که احتمال از بین رفتن سرمایه شما چقدر هست. یعنی که اگه موفقه با افزایش درصد ریسک تو هر معامله میایید تو جداول بعدی استراتژیتون رو بهینه میکنید و سوددهیش رو افزایش میدید. این بحث مدیریت سرمایه بسیار مهم هستش دوستان. شما هر استراتژی دارید بر اساس هر روشی، اصلا مهم نیست چه روشی هستش، الیوت، پرایس اکشن باشه، بحث بنیادی باشه، ترکیبی باشه، مووی اوریج ها باشه، پیوت باشه، هر چی که هست باید بیارین تو این جداول بررسی کنید. ممکنه الان به شما سود بده ولی در آینده حساب شما رو کال کنه، از بین ببره، یا نه اصلا سودده هستش میتونید بهره وریش رو بالاتر ببرید با افزایش میزان ریسک. در واقع این مرجع ما هستش، بسیار بسیار مهم است. در مورد اینکه معاملاتتون رو چجوری ثبت کنید و در واقع ژورنال معاملاتی هم داشته باشید، من ویدیوشو درست میکنم خدمتتون و لینکشو میذارم توی دیسکریپشن، توضیحات همین ویدیوی آموزشیمون که میتونید اونم برید ببینید که اونم بسیار ساده است. در واقع میایید نام اون نمادهایی که معامله کردید، حد سودتون و حد ضررتون رو مشخص میکنید، تعداد 100 تا معاملاتتون رو به دست میارید بر اساس یک روش استراتژیکی که دارین و پی آف ریشیو و وین ریتتون رو به دست میارید و میفهمید که این استراتژیتون جواب میده یا نه، یا که بر اساس معاملات الگوریتمی اگر انجام میدید که اینجا بسیار راحت توی متاتریدر میتونید به دست بیارید. پرسود باشید تا ویدیوی بعدی. خدایا رو نگهدار.